سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم امروز براتون روز خوبی بوده باشه و بدونید قانون کاشت و برداشت یک اصل اساسی در زندگی بشره که ما محصولی رو برداشت میکنیم که در گذشته بذر اون رو کاشتیم. پس اگر در آینده میخوایم محصولات خوبی رو برداشت کنیم باید از امروز تصمیم بگیریم که چه چیزهایی بکاریم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تحصیلی، بیماری، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنن. آن کیست که از روی کرم با ما وفاداری کند، بر جای بدکاری چو من یک دم نکوکاری کند. اول به بانگ نای و نی آرد به دل پیغام وی، وانگه به یک پیمانه می با من وفاداری کند. دلبر که جان فرسود از او، کام دلم نگشود از او. نومید نتوان بود از او، باشد که دلداری کند. گفتم گره نگشودم زان طره تا من بودم، گفتا منش فرمودم تا با تو طراری کند. پشمینه پوش تندخو از عشق نشنیده است بو، از مستیش رمزی بگو تا ترک هوشیاری کند. چون من گدای بینشان مشکل بود یاری چنان، سلطان کجا عیش نهان بارنده بازاری کند. زان طره پرپیچ و خم سهل است اگر بینم ستم، از بند و زنجیرش چه غم هر کس که عیاری کند. شد لشکر غم بی عدد از بخت می خواهم مدد، تا فخر دین عبدالصمد باشد که غمخواری کند. با چشم پرنیرنگ او حافظ مکن آهنگ او، کان طره شبرنگ او بسیار طراری کند. خب دوستان، باید بگم در این غزل حافظ از زلف بلند و پرپیچ و تاب محبوبش حرف میزنه که علامت و نشانه های موی بلند در واقع استعاره از شاه ابو اسحاقه. حافظ به دنبال یاری میگرده که باهاش وفادار باشه و در برابر بدیهای حافظ چشم پوشی کنه و نیکوکار باشه. اون محبوب با صدای آلات موسیقی پیام دل رو به حافظ میرسونه و با اون می نوشه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه ظاهراً مدتی هست دوست یا عزیزی رو گم کردید یا در پی یک خواسته هستید که بهش دسترسی ندارید، اما حافظ بهتون نوید میده که به امید خدا به زودی خواستتون برآورده میشه. اما در این زمینه باید به نکاتی هم توجه بکنید. اینکه به دنبال همزبان و همدل خودتون باشید و اون شخص رو پیدا کنید، اما قبل از اینکه با این شخص بخواید یک رابطه جدی رو شروع بکنید باید کاملا اون شخص رو بشناسید و از فرصتتون استفاده بکنید. و مورد بعدی این که هرگز ناامید نشید، به تلاشتون ادامه بدید و این رو هم بدونید که خداوند صلاح کار ما رو بهتر میدونه. پس نباید از اتفاقاتی که در زندگیمون میفته ناامید بشیم. شاید ظاهر اتفاقات ناخوشایند باشه، اما در واقع باید بدونیم که صلاح ما در اون چیزی بوده که خداوند مقدر کرده. احساس تنهایی میکنید و از اینکه کسی ارزش واقعی شما رو نمیدونه، دوست و غمخوار واقعی ندارید، ناراحتید. اما این رو بدونید که گاهی وقتها تنهایی بهتر از اینه که با انسانهای نادرست بخواید معاشرت بکنید.
در مورد نیتی که دارید حافظ میگه لازمه موفقیت در این راه اینه که رنج‌ها و سختی‌هاش رو قبول بکنید و با جان و دل خریدار این موضوع باشید تا بتونید چیزی که در ذهنتون هست رو پرورش بدید و بهش دست پیدا کنید. دوستان حافظ میگه کسی در نزدیکی شما هست که یک فرد حیله‌گر و مکاره، قصد داره با حرفهایی که میزنه شما رو فریب بده. حالا حرفهاش میتونه حرفهای احساسی باشه یا در زمینه کاری و اقداماتی که قرار هست انجام بدید قصد فریب شما رو داره. با توجه به نیتی که دارید باید حواستون رو بیشتر جمع بکنید در مورد اطرافیانتون و کارهایی که قرار هست انجام بدید. دوستان اگر نیت احساسی داشتید همونطور که در ابتدای غزل گفته شد و حافظ بهتون گفت به دنبال همزبان و همدل خودتون بگردید، اما قبل از اون سعی بکنید طرف مقابلتون رو بشناسید. ممکنه توی این مدت این اتفاق براتون افتاده باشه و دلتون در گروه شخصی بوده باشه و بیتاب و بیقرار اون شخص باشید. باید به خودتون مسلط باشید، خودتون رو اذیت نکنید، چون ممکنه اتفاقاتی بین شما افتاده باشه که خیلی به آینده این رابطه امیدوار نباشید، چون شما در انتخابتون هم به حرف هیچ کسی گوش نکردید و اگر الان دچار مشکل شدید باید صبور باشید، ناله و زاری و گله نداشته باشید و در صدد حل مشکل باشید. و اگر فکر میکنید واقعا مشکلتون حل شدنی نیست و فقط شما رو در عذاب و ناراحتی نگه داشته، بهتره از این شخص دوری بکنید و این رابطه رو هر جایی که هستید تمومش بکنید. دوستان اگر قصد انجام کاری رو دارید و در انجام و اجرای اون کار شک دارید، حافظ بهتون توصیه میکنه که این کار رو انجام بدید. درسته که ممکنه سختی های بزرگی داشته باشه، اما بدونید که کارهای بزرگ و هدفهای بزرگ خب سختی های زیادی رو هم در راه خودشون دارن و شما باید خودتون رو برای اون رنج و سختی آماده بکنید و در واقع این کاری که میخواید انجام بدید بسیار بجا و به موقع است و آینده خوبی رو براتون رقم میزنه. دوستان اگر در محل کارتون یا با همکارتون براتون مشکلی پیش اومده، مشاجره، گرفتاری پیش اومده، بدونید که این مشکل به زودی براتون حل خواهد شد و اگر بر اثر این مشکل تصمیم گرفتید که کارتون رو ترک بکنید یا شغلتون رو تغییر بدید، نیازی به این کار نیست، چون در آینده موقعیت‌های خوبی براتون پیش خواهد آمد. اگر در زندگی خانوادگیتون با همسرتون یا اقوام همسرتون دچار مشکل هستید، حافظ داره میگه پافشاری شما در این مورد خیلی زیاد شده و اگر به همین منوال ادامه داشته باشه روزگار خوبی برای زندگی شما نخواهد داشت. به هر حال به طرف مقابلتون حق بدید، چون اقوامش رو، بستگانش رو و خانوادهش رو دوست داره و نمیتونه نسبت به اونها و مسائلشون بی تفاوت باشه. بهتر شما هم قدر کوتاه بیاید و این اتفاقات رو به گذر زمان واگذار بکنید. در آخر هم دوستان اگر نیت ازدواج و طلاق داشتید، باید بگم طلاق براتون اتفاق میفته اما ازدواج عملی نمیشه و دوستانی که نیت خرید و فروش داشتن باید بگم که با احتیاط این کار رو انجام بدید، چه در معامله خرید چه در معامله فروش کمی محتاط برخورد بکنید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست، هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است، نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن، پیامی، نوری یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی،
که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه. تا دیدار بعد، با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل، بدرود.